ظاهرش همه رو گول میزنه. همه فکر میکنن این باقلواست، اما در واقع یه غذای اقتصادی خیلی خوشمزه است. بریم با هم درستش کنیم. احتیاج داریم به 1 لیوان آب ولرم. آب باید در حدی ولرم باشه که چند ثانیه که انگشتتون رو داخلش نگه می‌دارید دستتون رو نسوزونه و بتونید گرماش رو تحمل کنید. حالا به آب 1 قاشق مرباخوری سرصاف مخمر فوری و 1 قاشق مرباخوری هم شکر اضافه می‌کنیم. هم میزنیم تا مخمرمون داخل آب حل بشه و حالا 3 لیوان آرد رو به یک باره اضافه می‌کنیم و با همون قاشق هم میزنیم تا خمیرمون شکل بگیره. به این مرحله که رسید، حالا با دست شروع به ورز دادن خمیر میکنیم تا جمع بشه و به این شکل در بیاد. شکلی که شد، حالا 1 قاشق غذاخوری روغن اضافه میکنیم و ورز میدیم تا روغن جذب خمیر بشه. روغن که جذب خمیر شد، حالا میذاریمش روی سطح کار و 1-2 دقیقه به این شکل که میبینید ورز میدیم خمیر رو تا کاملا یک دست بشه. حین این 1-2 دقیقه ورز دادن هم خیلی کم، در همین حد که میبینید یک کوچولو اگر لازم بود سطح کار رو آرد پاشی کنید. بعد از این 2 دقیقه هم چند باری خمیر رو به این شکل به سطح کار بکوبید تا یه رویه کاملا صاف داشته باشه. حالا بدون اینکه به خمیر استراحت بدیم اون رو به 4 قسمت تقسیم میکنیم و هر قسمت رو چونه میکنیم. حالا بعد از اینکه خمیر رو چونه کردیم روش رو میپوشونیم و 10 دقیقه بهش استراحت میدیم. این استراحت فقط به خاطر اینه که خمیرمون راحت تر باز بشه. حتما زیر هر چونه رو هم کمی آرد پاشی کنید که به سطح کار نچسبه. بعد از 10 دقیقه هم مراحل رو طبق ویدیو انجام بدید. هر سوالی داشتید میتونید توی کامنت ها از من بپرسید. خوشحالم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله رو فعال کنید که ویدیوهای بعدی هم براتون نمایش داده بشه. دوست دارید آموزش چه غذا، کیک، شیرینی یا دسری رو توی کانال ببینید؟ کافیه توی کامنت ها بهم بگید تا با هم تجربهش کنیم. خمیر رو تا جایی که میتونیم نازک بازش میکنیم. حالا اون رو به برش هایی با عرض 10 سانتی متر تقسیم میکنیم. بعد از اینکه برش زدیم خمیر رو، روی خمیر رو با ترکیب کره ذوب شده و روغن مایع به این شکل چرب میکنیم و به این صورت که میبینید خمیر رو جمع میکنیم. من هر قسمت از برش های نواری خمیر رو به 2 قسمت تقسیم کردم. هر برش خمیر رو به این شکل جمع می‌کنیم و از مواد دلخواهمون وسطش قرار میدیم. من برای مواد میانی از پیاز، سیب زمینی، سویا، فلفل دلمه‌ای، رب گوجه و نمک و فلفل استفاده کردم. اگر سویا رو خوب تفت بدین، طعم خیلی خوبی پیدا میکنه. به این صورت که همه خمیرا رو آماده کردیم، حالا روش رو میپوشونیم و نیم ساعت تا 40 دقیقه بهشون استراحت میدیم. بعد از این زمان حالا با ترکیب آب و آرد خمیرها رو رومال میکنم. به جای آب و آرد میتونید از یه تخم مرغ کامل استفاده کنین یا حتی از ترکیب زرده تخم مرغ و شیر هم استفاده کنید.
در نهایت به همین راحتی غذای خوشمزه و اقتصادی ما آماده میشه. من بلافاصله بعد از اینکه پیراشکی‌ها رو از فر آوردم بیرون، برای اینکه هم رویه براق‌تر و قشنگتری داشته باشه و هم نرم‌تر بشه، با فرچه کمی روغن روشون زدم. میدونید جالبی این آموزش چیه؟ این که میتونید مواد میانی رو به جای مواد غذایی از کرم دانمارکی، کرمفیل یا نوتلا استفاده کنین تا در نهایت یه شیرینی خوشمزه داشته باشین. در واقع میتونید با یک خمیر چند تا خروجی داشته باشین. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید. خوشحال میشم نظرتون رو راجع به این آموزش بدونم. لحظات خوبی داشته باشید. خدا نگهدار.